ایت یک مقبولک بچه هم هست خاله به یا خدایی. جان لایک کنین کمک شما را کسیت نمیشناسم. خدا بگ زندگیت خراب خیر میکنه. یک دفعه دم باغ و حیوانات وحشی برد بله خاله یک شیر لفت. وی نینا نزنین چطور چنان یک روز ببینی کنه لیول 35-40 کردن جانم دیگه. یک با خودم اسنایپ چی شد اما قبول زدنش. نه نه هستا کجاش دی؟ جاوید کجاش دی؟ او امپراتور ایت یک مقبولک بچه هم هست خاله به یا خدایی. جان لایک کنین کمک شما را کسیت نمیشناسم. نه شیشته ای بیخی مراقبه مراقبه باز است. خاله به قرآن ایق مقبول است. اک شیرم هست دم مراقبه پایچه. خیلی مقبول. شمس تشکر. ما هر کس من حمایت عکس خودش نبوده ما ندیدم کو لایک و خوش رنگ بدرنگ نمی گفترم خیلی مقبوله. لایک کن سر بل تپ کن. نمیله ما را یک قضو تنها نمیله خاله چی فکر کردی تو به خدا سایک تا من گفتم چی شده یک گیم گرفت رفت من نه در خوبیش یک اینه بیوفا که نیست. مقصد خیره که اگه شیر نمیزنه دیگه نمیزنه اما تنها خو نمیمونه اینی نه کاکگی خواریزی در شیرزنم معلوم میشه به خدا یک کاکست ایده دو برابر مرابر بند نبوده. نه ولو بچه نو باغوش داخل شد. نه خدایی اینه گل بخندی دوستی عزیزی. نه به خدایت یک مقبول است. نه لایک در دوستا باغوش داخل شده. من امیدوار هستم که در باغوش اگه در پرنده را چی سلام میگن؟ ما سلام. دو رقم باغوش داریم، یکی باغوش وحشی داریم، یکی پرنده که داریم. اینا رو چی میگن؟ باغوش چی میگه اونا را؟ پرندجات بچه باغوش چی میگن؟ ایدم باغوش پرندجات داخل شده چیزا یک پرواز میکنه. آها زیاد مقبول استه. تشکر زنده و شما خبر نیم شما وای جان مقبول خوش آمدین. وای جان لایک کنین مگه باغ پرندگان مگه خوش شده. کم کم مقصد طرف در باغ باغ شیران یک دفعه ماره. حیوانات وحشی نرو بگو که با خدا بگو زندگیت خراب خیر میکنه. یک دفعه دم باغ و حیوانات وحشی برد بله خاله یک شیر لفت. وی نینا او رو دیدم در مقابل زنکه یقه گیفتین که او رو جزا دادی. از چرا خوشت در میایه؟ نینا صدای مداری؟ یا یک کدام نینای دیگه بود فکر کنم. حالا ناخون خوب شده. نه بسیار رنگ مقبول زدی. آفرین آفرین. نزدیک می خجوط بودی دیدی؟ دتم نزدیک می بودی دتم می زدم. از من این ناخونای میترس. من کار میکنم اینجا شکل که خراب شده حالا. وای خدایا. نه نه ما خو مریضم دیگه حال سر کار نمارم چند وقت خانه ایم بخیر. لایک کن سر بل تپ کن لایف شیر کن. او یک تابلت خوردم که بخی میست لرزه میگرفت نه. من ترس آدم. بیبی تو به خدا